آدم ها با دلایل خاص خودشان به زندگی ما وارد می شوند و با دلایل خاص خودشان از زندگی ما می روند. نه از آمدن ها زیاد خوشحال باش و نه از رفتن ها دیگر غمگین. تا هستند دوستشان داشته باش. به هر دلیلی که آمدن، به هر دلیلی که هستند، بودنشان را دوست داشته باش. به هیچ دلیلی. شادمانی های به سبب همین دوست داشتن های بیچون و چراست. آشا فیلسوف هند میگوید یک روز میفهمی که عاقبت این تویی که برای خودت میمونی و آدم ها هر چقدر هم که عزیز باشند و هر چقدر هم نزدیک دنبال زندگی خودشان، دنبال آرزوهای خودشان میروند. روزی به خودت میایی، روزی که تارهای سفید مویت در نبرد تن به تن با تارهای سیاه پیروز شدن، یعنی پیر شده ای و تو مانده ای و حسرتی کارهایی که نکرده ای، لذتی که نبرده ای و زمانی که برای خودت نگذاشته ای. تو ماندی و آرزوهایی که برای رسیدنشان دیر است دیگر. روز پیر خواهی شد و این برای دیگران بودنهای و برای خودت را فراموش کردنها حریفی حسرت و بغضهای شبانت نخواهد شد. و قبل افلاطون آنهایی که با ما هم عقیده هستند و ما آرامش میدهند و افرادی که مخالف با عقیده ما هستند و ما دانش. آدمی برای لذت بردن از زندگی و آرامش نیاز دارد، اما برای چگونه زیستن و دانش. با خیرت باشید تا بهترین ها را بشنوید و بخوانید.